3 تا حرکت خیلی سیف و امن برای کاهش دردهای زانو و افزایش دامنه حرکتی زانو بهتون بگم. پس اگر دچار محدودیت توی حرکت‌های زانو هستید، مثلا این حرکت انجام دادنش خیلی براتون سخته و استفاده از سرویس بهداشتی ایرانی براتون سخت شده و نمیتونید انجامش بدید و اینکه بخواید اگر روی زمین 4 زانو بشینید نمیتونید، حتما این حرکت‌ها رو انجام بدید با من و مطمئن باشید که مشکلاتتون رفع میشه. حرکت اول شما کاملا صاف میشینید، پاها کاملا صافه، روی دستاتون تکیه میدید ولی قرار نیست خودتون رو گرد کنید. پس کامل صاف میشید و خودتون رو صاف میکنید، پشتتون هم صاف. اگر به این شکل قرار میگیرید توی مچ دستتون دچار درد میشید، باید برید به دیوار تکیه بدید. حرکت اول، پنجه پاهامو سعی میکنم تا جای ممکن به سمت شکمم بکشم و سعی میکنم این حرکت رو 10 شماره نگه دارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. حالا آزادش میکنم. دوباره انجام میدم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. الان من این حرکت رو 2 ست انجام دادم و هر دفعه 10 تکرار. پس شما باید این حرکت رو به این شکل انجام بدید و 10 ست، یعنی 2 تا الان انجام شد که هر دفعه توش 10 شماره مکس کردم. شما اینو 10 بار انجام میدیم. میریم برای حرکت بعدی. توی حرکت بعدی دوباره تو همون پوزیشن قبلیه. باز اگر مچ دستتون درد میگیره میرید و به دیوار تکیه میدید. اون پایی رو که خم کردم از قسمت مچ پا بالا، نه این پایین، میگیرم میکشم. اوایل ممکنه چون که محدودیت دارید توی دامنه حرکتی زانوتون و مفصلتون به اصطلاح خشک شده یا پاتون خشک شده، ممکنه که شما نتونید این حرکت رو به شکل کامل انجام بدید و به این شکل پاشنه پاتون رو کامل به لگنتون نزدیک کنید. پس هیچ اشکالی نداره و ناراحت نشید و نگران نشید. در ابتدای کار پاتون رو فقط تا جایی که میتونید بکشید و عقب بیارید این کار رو انجام میدید، حتی اگر اینجا بود. خب و این حرکت رو تو این حالت 10 شماره نگه میدارید. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 میذارم، میرم پای دیگه و دوباره برای پای دیگه هم 10 بار مکس میکنم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. این حرکت رو هم 10 بار برای هر پا انجام میدیم. یعنی این الان من 1 بار برای پای چپم انجام دادم و 1 بار برای پای راستم انجام دادم. پس 10 بار برای این پا و 10 بار برای پای دیگتون. حرکت بعدی باید برید و بخوابید. پاها رو کاملا به هم میچسبونید و یکی از پاهامون رو آروم بدون اینکه زانوهام از هم جدا بشه میارم بالا. پنجه پام میکشم به سمت صورتم. 10 شماره حرکت رو نگه میدارم. آروم میارم پایین. توی این حرکت یه مقدار زانو سفت میشه. سعی کنید انقدری پنجه پاتون رو به سمت خودتون نکشید که خیلی فشار زیادی رو توی زانو بخواید اعمال کنید. هر دفعه 10 شماره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. خب اینم 3 تا حرکت خیلی خوب برای کاهش دردهای زانوتون. لطفاً این حرکت ها رو 3 روز در هفته به صورت خیلی روتین و منظم انجام بدید و اگر توی هر کدوم از حرکت ها توی هر قسمت از بدنتون اگر درد داشتید، حتما حرکت رو متوقف کنید و به من پیام بدید تا راه های درست‌تر انجام حرکت رو بهتون آموزش بدم.
ممنون که با من همراه این ویدیو بودید.